توی مغز و بدن ما لیگاندهای مختلفی وجود داره. لیگاند یعنی متصل شدن. نوع اول لیگاندها انتقال دهنده های عصبی هستند. انتقال دهنده های عصبی در واقع پیک های شیمیایی هستند که بین سلول های عصبی فعالیت می کنند. وقتی فکری به ذهن ما خطور میکنه و ذهنیتی در ما ایجاد میشه، مغز برای انجام این کارها به انتقال دهنده عصبی نیاز داره. همین که به این فکر توجه کنیم و اون رو از هر چیز دیگه‌ای واقعی تر کنیم، افکارمون پیک‌های شیمیایی دیگه‌ای به نام نوروپپتیدها رو تولید میکنن. نوروپپتیدها در هیپوتالاموس تولید میشن، اما از طریق غده هیپوفیز وارد جریان خون میشن. این نوروپپتیدها خودشون یه نوع پیک شیمیایی هستن که نوع سوم لیگاندها یعنی هورمون‌ها رو فعال میکنن. اگه میخواید این قضیه رو بهتر متوجه بشید، به شکل ب توی فصل سوم کتاب شکست عادتهای کهنه مراجعه کنید. توی این شکل انتقال دهنده های عصبی، نوروپپتیدها و هورمون‌ها رو به نحوی بسیار ساده براتون رسم کردم. پس شد 3 تا لیگاند. خب پس یه سری افکار به ذهن شما خطور میکنن. یه ذهنیت در شما به وجود میاد و شما به یکی از این فکرها توجه میکنین. این فکر ماده‌ای به نام نوروپپتید رو در مغز شما ایجاد میکنه که وارد بدنتون میشه و یکی از مراکز هورمونی بدنتون رو فعال میکنه. اگه یه فکر جنسی به ذهنتون خطور کنه، توی یه مدت خیلی کوتاه مغزتون نوروپپتیدها رو تولید میکنه و این نوروپپتیدها غده‌های جنسی رو فعال میکنن. وقتی این مراکز هورمونی روشن شدن، شما از طریق اون مرکز هورمونی اطلاعاتی رو به بدنتون مخابره میکنین. همینطور اگر احساس گناه، احساس بی‌ارزشی و یا احساس شرم کنید و یا به این چیزها فکر کنید، مدارهای مختلفی در مغزتون فعال میشه. ذهنیت متفاوتی در شما به وجود میاد. نوروپپتیدهای متفاوتی در مغزتون تولید میشه. این نوروپپتیدها مراکز هورمونی مختلفی رو توی بدنتون فعال میکنن و در نتیجه شما از طریق مرکز هورمونی دیگه‌ای اطلاعات رو مخابره میکنین. اگه شما آدم پرخاشگری هستید و یا افکار پرخاشگرانه‌ای در سر دارید، به مرور زمان ذهنیت خاصی در شما ایجاد میشه. مغزتون نوروپپتیدهای متفاوتی تولید میکنه. بعدش به غده فوق کلیتون پیام میدین و تمام انرژیتون رو صرف مقابله با این تهدید واقعی یا خیالی میکنین. از این لحظه به بعد شما به همون چیزی فکر میکنید که احساسش میکنید و همون چیزی رو احساس میکنید که بهش فکر میکنید. تکرار این چرخه باعث میشه بعضی از این مراکز هورمونی مدام روشن بمونن. این مراکز هورمونی همون چیزهایی هستند که از قدیم تحت عنوان چاکراها یا مراکز انرژی شناخته شدن و سنت‌های مختلف یوگا وجود اونها رو قبول داشتن. مرکز اول غده‌های جنسی هستند. در کنار این غده‌ها شبکه‌ای از اعصاب وجود داره که به اندام‌های مختلف اون قسمت از بدن وصل شده و اونها رو تنظیم میکنه. مرکز دوم بیشتر با گوارش سر و کار داره و چون به غده‌های گوارشی متصله، پس اطلاعاتی وجود داره که از این مرکز آزاد میشه و گوارش غذا هم به انرژی نیاز داره. ساختن یه بچه به انرژی نیاز داره. مرکز سوم مرکز فوق کلیه است. این مرکز به چیزهایی مثل سلطه‌جویی، ستیز و گریز، بقا و قدرت ربط داره. وقتی سیستم عصبی ستیز و گریز فعال میشه، انرژی فوق‌العاده زیادی در بدن آزاد میشه. این انرژی در واقع از میدان اطلاعات اطراف بدنمون تأمین میشه و باعث میشه انرژی میدان کاهش پیدا کنه. در نتیجه میدان انرژیمون کوچیک و کوچیکتر میشه. مرکز چهارم مرکز قلبه. تمام مراکز برای خودشون شبکه عصبی دارن و قلب هم همینطوره. این شبکه نورونی میتونه یه ذهنیت رو در شما به وجود بیاره. مرکز بعدی توی گلو قرار داره و اسمش مرکز تیروئیده. این مرکز هم یه شبکه عصبی داره و ذهنیت ایجاد میکنه. مرکز بعدی غده پینئاله که اون هم در اطراف خودش یه شبکه عصبی داره. بعدش هم غده هیپوفیز و غیره وجود داره.
پس وقتی ما مراکز هورمونی مختلف رو روشن می‌کنیم و به خودمون این امکان رو میدیم که احساسات متفاوتی رو تجربه کنیم، در واقع داریم این مراکز رو فعال می‌کنیم. هر یک از این مراکز برای خودش ذهنیت خاصی داره که میتونه اطلاعاتی رو به سمت میدان مخابره کنه. چه انرژی جنسی باشه، چه انرژی پرخاشگرانه باشه و چه انرژی خصومت‌آمیز. نکته مهم اینه که ما همیشه داریم انرژی مخابره میکنیم. خب حالا اگه ما همینطوری ادامه بدیم و با احساسات بقا زندگی کنیم، میتونیم بگیم که بیشتر اوقات داریم مراکز هورمونی یکسانی رو فعال میکنیم و وقتی مراکز هورمونی یکسانی رو فعال کنیم به احساسات خاصی اعتیاد پیدا میکنیم و بیشتر از همه چیز به این احساسات توجه میکنیم. خب اگه مدام این واکنش استرس رو روشن کنیم و دیگه نتونیم خاموشش کنیم، انرژی بدنمون کم کم تموم میشه. در نتیجه توی هر یک از این مراکز انرژیمون که به غده‌های مربوط به خودشون وصل هستن، سیگنال‌های بسیار نامنسجمی به وجود میاد. پس این عدم انسجامی که از مرکز جنسی مخابره میشه، این عدم انسجامی که از مرکز گوارشی مخابره میشه و این عدم انسجامی که از مرکز قدرتمون داره مخابره میشه، کم کم فرکانس اون مرکز رو میاره پایین و ما به بیماری مبتلا میشیم. حالا سوالی که پیش میاد اینه: آیا میتونیم این مراکز انرژی رو تبرک کنیم و با وارد کردن اطلاعات به این مراکز فرکانس اونها رو بالا ببریم و به انسجام برسونیم و با این کار فرکانس ماده رو افزایش بدیم؟ به عبارت دیگه، آیا میتونیم ماده رو تعلیم بدیم؟ آیا میتونیم با قرار دادن اطلاعات جدید توی یکی از مراکز انرژی عدم انسجام اون مرکز رو رفع کنیم و فرکانس ماده رو به سطح بالاتری برسونیم و یا اطلاعات جدیدی رو به ماده یاد بدیم؟ هدف اینه که اطلاعات مصرفی سلول‌ها، مواد شیمیایی، مولکول‌ها، اتم‌ها، بافت‌ها و اندام‌ها اطلاعات جدید و منسجمی باشه تا انرژی کافی در اختیار اتم‌ها قرار بگیره تا بتونن به صورت منسجم به هم وصل بشن و مواد شیمیایی منظم‌تر و متعادل‌تری رو به وجود بیارن. توی مرحله بعدی این مواد شیمیایی میتونن به اطلاعات جدیدی تبدیل بشن و به داخل سلول ورود پیدا کنن و سلول از این اطلاعات جدید و منسجم استفاده کنه و بافت‌های سالمتری رو به وجود بیاره تا این بافت‌ها بتونن اندام‌های سالمی رو ایجاد کنن و بالاخره سیستم‌ها و کل بدن دستخوش تغییر بشه. اینها رو از کجا میدونیم؟ از چیزهایی که توی کارگاه‌های پیشرفتمون دیدیم. مثلا توی یکی از کارگاه‌ها خانمی حضور داشت که 6 ماه بود از عفونت مزمن مثانه رنج می‌برد. این خانم برای از بین بردن عفونت همه روش‌ها رو امتحان کرده بود. به کارگاه من اومد و اون مرکز انرژی رو تبرک کرد. اون خانم انرژی سلامتی، توازن و انسجام رو توی مرکز مربوطه به وجود آورد. با این کار اطلاعاتی رو توی اون مرکز قرار داد که سلول‌ها بتونن از اون استفاده کنن. با این کار فرکانس اون مرکز رو بالا برد. توی روز سوم کارگاه تمام درد و تمام علائم بیماریش رفع شد. اطلاعات جدید وارد اون مرکز شد و فرکانس اون رو بالا برد و اون اتم‌ها، مولکول‌ها، مواد شیمیایی، سلول‌ها، بافت‌ها، اندام‌ها و سیستم‌ها رو به توازن بیشتری رسوند. خانم دیگه ای هم به کارگاه پیشرفته اومده بود که 10 سال بود از بیماری سیلیاک رنج می برد. ایشون مرکز دوم رو تبرک کردن، چون مرکز دوم به پردازش و گوارش غذا ربط داره. ایشون بر احساس گناه، احساس شرم و ترس غلبه کردن و فرکانس اون مرکز رو بردن بالا و انرژی و فرکانس جدید و اطلاعات منسجم رو در اختیار بدنشون قرار دادن تا بدنشون بهبود پیدا کنه. ایشون بعداً آزمایش خونشون رو برای ما فرستادن. همه آزمایشات نرمال بودن و علائم بیماری به طور کامل رفع شده بود و بدن ایشون خودش رو از نو تنظیم کرده بود. افراد زیادی هم بودن که به غذاهای خاصی حساسیت داشتن و تمام انرژی بدنشون رو صرف فعالیت سیستم ستیز و گریز می‌کردن تا حدی که هیچ انرژی توی اون مرکز، یعنی شبکه سوم یا همون شبکه سیلیاک که بهش شبکه خورشید هم میگن، باقی نمونده، چون بیش از حد ازش کار کشیدن. این مرکز انسجام خودش رو از دست داده،
چون این افراد مدام همین جوری فکر کردن و همین احساس رو داشتن تا جایی که انرژیشون از دست رفته و سیستم هاشون از هم پاشیده. توی کارگاه این افراد اطلاعات جدیدی رو وارد اون مرکز کردن. اطلاعات منسجم رو وارد مرکز سوم کردن. در نتیجه شبکه اعصاب اون مرکز یه ذهنیت منسجم رو به وجود آورد. اون عصب‌ها با هم کار کردن و با هم سیم کشی شدن و اون انرژی رو مصرف کردن. در نتیجه فرکانس مراکز هورمونی مربوطه رو بالا بردن و ما افراد زیادی رو دیدیم که این کارو کردن و دیگه به هیچ غذایی حساسیت نداشتن و حالا هم هر غذایی که دلشون بخواد میخورن، چون اطلاعات جدیدی رو وارد اون مرکز کردن. پس شما باید با اطلاعات جدید فرکانس ماده رو بالا ببرید و همه تحقیقات موجود و تجربه‌ای که ما از کارگاهامون کسب کردیم نشون میده که اگه شما بیاید و یک نیت واضح رو با یک احساس متعالی ترکیب کنید، میتونید روی ماده اثر بگذارید. احساسات متعالی مثل عشق، شکرگزاری، شادی، قدردانی، رغبت و سلامتی. این احساسات متعالی کم کم فرکانسشون میاد پایین و به ماده تبدیل میشن. یعنی ماده رو به یک ریتم و سیگنال جدید میرسونن و اطلاعات جدیدی رو بهش میدن.